سلام، دوست دارید این ترانزیشن های رنگی $15 رو به رایگان دانلود کنید و ازش به راحتی زدن یک کلیک روی پریمیرتون استفاده کنید؟ پس تا آخر این ویدیو آموزشی با من همراه باشید و سابسکرایب و لایک و کامنت هم فراموش نشه. در ادامه برای دانلود دو تا پک 20 تایی ترانزیشن های رنگی به سایت سیز فایل مراجعه میکنید. لینک مستقیم این دو تا فایل رو داخل دیسکریپشن یوتیوب براتون میذارم. نیاز نیست برید داخل سایت جستجو کنید، میتونید مستقیم وارد این دوتا محصول بشید، افزودن به سبد خرید رو بزنیم. این نکته رو به یاد داشته باشید که هر دوتا این فایل ها با کد تخفیفی که بهتون میدم کاملا رایگانه و نیاز نیست هیچ کار دیگه ای شما انجام بدید. بعد مشاهده سبد خرید رو میزنید همونطور که گفتم و داخل دیسکریپشن هم براتون می نویسم. CTA 10,000 کد تخفیف این دوتا فایل. وقتی روشون کلیک کنید قیمتی که بهتون ارائه میشه این دوتا فایل صفره، یعنی هم باید روی پک اول 20 تایی این کد تخفیف رو وارد کنید، هم روی پک دوم 20 تایی. به یاد داشته باشید که این پک ها برای 1000 نفر اول هستن و بعد از 1000 نفر به همون قیمت پایه برمیگردن. اگه باز بعد از 1000 نفر هم نیاز داشتید داخل کامنت ها اگه ازم بخواید دوباره کد تخفیف جدید رو بهتون ارائه میدم. اگه به هر دلیلی هم این کد تخفیف من باز عوض کردم داخل دیسکریپشن کد تخفیف جدید رو بهتون ارائه میدم. و اینکه این کد تخفیف ها فقط روی این دوتا محصول کاربرد و روی محصولات دیگه داخل سایت کاربرد نداره. حالا بریم برای اضافه کردن این ترانزیشن ها. در ادامه میخوام این فایل های موگرت رو روی پریمیرم نصب کنم یا وارد پریمیرم کنم، حالا هر کدومی که شما میگید. روی گرافیکس کلیک میکنم، اینستال موشن گرافیکس تمپلیت رو میزنم و میرم فایل های موگرت یا همون ترانزیشن هامو روی ویدیو و روی پریمیر اعمال کنم که اول باید وارد پریمیر بشه، سپس با درگ اند دراپ میندازیم روی ویدیوها یا روی تصاویر یا هر جایی از پروژه‌مون خواستیم. روی هر کدوم از اینا کلیک کنید به بخش اکستنشال گرافیکس اضافه میشه. از بخش ویندو هم میتونید اگه اکستنشال گرافیکتون فعال نیست از اینجا فعالش کنید. روی بخش بروز که بزنید میتونید این ترانزیشن هایی که روش کلیک کردید و به پروژهتون اضافه کردید و ببینید. من توی تست های قبلی اینا رو اضافه کردم. نسخم الان 2019. طبعا اگه نسخه پریمیرتون بالاتر باشه قطعا این فایل های موگرت رو ساپورت میکنه، ولی از 2019 پایین تر رو من نمیدونم ساپورت میکنه یا نه. خب یه دونه تصویر من درگ اند دراپ میکنم داخل پریمیر تا با هم این فایل های موگرت رو تست کنیم. خب خورده بزرگترش میکنم، یه دونه کات وسطش میزنم تا این ترانزیشن رو من روی ویدیو اعمال کنم. خب اضافه شد به پروژم. پلی که بزنم خب یه نکته ای میبینید از 3 تا رنگ 2 تاش فقط فعاله، چون این سایزشون 1920 در 1080، ولی سایز سکانسی که من اینجا ایجاد کردم خیلی کمتره. برای همین میام رو پنجره افکت کنترل از بخش موشنز یه خورده سایز این ترانزیشن یا ترانزیشن هر کدوم که خودتون تلفظ کردید و کم میکنم. به همین راحت میبینید هر 4 تا خط رنگیش پیدا شد. و از بخش ادیت هم میتونم یا از بخش گرافیکس پارامتر یا از بخش ادیت میتونید حالا تغییرات توی هر کدوم از این 4 تا رنگ بدید یا اینکه شادو کنترلش رو تغییر بدید یا هر کدومو خودتون خواستید. معمولا به این صورت این ترانزیشن رو استفاده نمی کنم. میان بالای نقطه ارتباط دو تا تصویر قرار میده. مثلا تصویر اول رو میذارن اینجا، بعد تصویر دوم، بعد اینو ما بینشون قرار میدن اینطوری. میبینید به راحتی روی تصویرم اعمال شد. ما بین تصویر و ویدیو، ما بین دو تا تصویر، ما بین دو تا ویدیو. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشید. هر سوالی داشتید داخل کامنت ها ازم بپرسید.